برادر تو دانه خدا یک دکتر رو اجازه ندین اینطور نمیشه. داملا گپا کم که پیش درا. ای دستک نزن. مرحمت داملا. تشکر. شما را تنها میگذارید. مالش زنده باشه. گشته باز پیش همی خدا رحمتی آمدیم. مسافر بسای خواب کنی. خاموش باش. دمت رو گیر. من جواب رو انتظارم. اماکی چی خیلی؟ برادر حرکت نمی کنن؟ کو ببین. با خدا دلش کار نمی کنن. چی؟ مرده است چی؟ چی خیلی کار نمی کند. نفس نمیکشد. خدا رحمتش شد چی بالا؟ از راستی مرد؟ بیا بالایش رو پوشم. نفس گیر نشود. اون طرفش رو ساز کن. تمام خلاص شدیم. چی گویم برادر؟ خاموشی است. خدا رحمتش کنه. داد نزن. آدم آن رو خبر کن. من؟ خبر کن. چی گویم با آدمو؟ ایستا. سلام. نغزه سازه بندگی ده. پدرتون به بیش رفت. شما چه ها میگویید؟ بله راست به بهیش رفت. امک جان مرد است. تو بودید. شب بخیر. اونو کجاش داد؟ استید. زهرا جانم اینجا چیکار میکنی؟ بیمار میشوی؟ داملا زیارا انتظارم سلین. صحبت کردم در کار. صحبت کرده او رو راضی کن و نگاه کن که انگشترین در دستش هست یا نیست. اگر انگشترین در دستش باشد میتوانی نفس آزاد کشی. فکر میکنی کشیده است؟ کشیده باشد؟ نه نکشیده است. البته انگشترین در دستش است. کی باشد؟ یادم چی اکای اون نالاس کن. نامش لیوانت است. چی است؟ رنگی کنه بوده است. دیوانه ابله. این امکانیتت رو از دست نده. زهرا نخند میگویم. تو میدونی به سرم چی روی داد وقتی که به بیمارخانه میرفتم؟ نه نمیتونم کنی نقل کن. چی؟ آن لیونت است کو برای مرا به بیمارخانه بردم. به کارخانه آمده بود. زودتر باش سلین. تلفنتون رو بردار. ناز کرده ایستاده است. البته دختر به ناز نمی شود. عجبا من هم به زنگهایش جواب ندیهم. من هم کمی ناز کنم. آنگاه چی می شده باشد؟ میگویم زنگ نزنم اما دلم میکفد. ایلاج نیست. خیز از جوه نو از تیر خلاص شدیم و اینجا باشد سرم را زدم. خوب شد. باری اول است که ما با تیر روبرو شدیم. چیکار شدی جو به سوی ما تیر خالی کردن؟ این کارها رو بازی چه خیال کرده؟ خیریت گرفتن. برادر من یک چیز رو نفهمیدم. با آن آدما که ما خوبی کردیم خوبی رو نفهمیدم. آخر خودشان ما رو قبیله بردن. بخیر شد. خدا را شکر رفتن. کلاس من تا حال ترسیده ایستادم. یک نفس چقدر گیرم. با خود بیا. نفس چقدری بد گرفتم. چی میبخشی؟ تمام به خود آمدم برادر. رفتیم
در کلبه ویرانمون 4 تا دم گیریم. تو با زهرا مناسبتت رو ساز کن تا به خانه‌شون رفته خوب زندگی کنیم. دیگر من در مسجد خواب نمیکنم. رفتیم برادر. تو فقط در فکری اون خانه هستی. اونقدر خانه نیست. 2 حجره و 1 حاجت خانه دارد و 2 روز خلاص. در مسجد به کورپچه خواب کردم، گرده هم ورم کرده است برادر. یک گپ در سر خانه نیست، گپ در سر زهرا میرود. اگر زهرا با یگان کس دیگر خانه دار شود چی؟ انم این رو پرسیدنی بودم. سربار شد. بیزار کردی. اگر زهرا با یگان کس دیگر خانه دار شود با فکرم من دیوانه میشم. میبینم برادر، تو هم اگر کمی استراحت کنی گناه نمیشود. وای دختر ببین، من چون یک آدم بیگانه به تو میگویم، اگر او تو رو بشناسد به تو عاشق میشود. روی با این گپ خواهد شوخد من رود میشود. نمیشود؟ تو دانی خدا با کجایم عاشق میشود. میشود. شود. دختر ما رو نمیشناسد، فقط همچون دوملا ما رو میشناسد. من خدا نیستم کو دوملای ساختم، یعنی ساخته همهش در جانم زد. ایمانه. تمام برادر، تمام. آروم شو. بیا رفتیم در راه صحبت میکنیم. با فکرم عاشق میشود. البته میشود. لیون برا تیز برا. لبایکا این عریضه رو تو نوشتی ها؟ کدوم عریضه رو اکا؟ با مدیر کلان امنیت کارمندان پلیس شعبه امان بله. برای ششل خوری با آشخانه در بیرون بوده میروند. بله. حتی در وقت کاریشان هم برآمده با آنجا برای ششل خوری میروند. ما از شما احترامانه خواهش میکنیم که برای ما یک اسباب ششلیک پزی و 13 کیلو گوشت گوسفند خرید. با احترام لوند. بله این عریضه رو من ای نوشتم. تو چرششمه دیوانه ای؟ این عریضه رو باید بر وقت‌تر می‌نوشتم. ای در عریضت لوین، ای بچه خودت رو به دست گیر. بسیار دیوانگی نکن که دفعت میکنم از اینجا. برادران پلیس بسیار با مغازه در بیرون بوده برای شش خوری میرفتن و من خواستم با آنها کمک کنم و کار آنها رو آسان گردانم که تا در شعبه خودم شش خورم. تیمور بابا سردو شما ششل خوری به بیرون میبر اومده؟ ای بچه ما پلیس امریکاییه؟ خدا نشانت. پس چرا ششلک میخوره؟ راست ما چای خانه داریم، چای نوشید. ابلهی بیعقل ای از سرت ماند. سردارم چای از چای های خودمون. ششلیک بیار، گوسفندی. مایلش تیمور روی چت سبزی نکش ششلیک موندی. باید تو اول با مو میفهموندی. خیر همین خیلشو چیکار کنه؟ خیلی معلوم کردی بزی چه لوین خاموشید، دمت رو گیر. زورو شب هر شبندت می آید. شما با او مسئله گفتگی رو گفتگو کنید، من میروم. وای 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 برادرم، کاش که به مثل زهرا دختر مرا در این خانگی انتظار میشد. خواب کن شوکت، خواب کن. ای برادر، بسیار هم آدم ترسانچک شده ایستاده. بسیار ناز و کرشمه نکن با دختر. آش به پیاز نمیشود، بچه به ناز. ای برادر، نازی بسیار نکن. آیسته رفته با زهرا صحبت کن، آشتی شو. تو زهرایت را گیر، من باشم خانه چم را. من اگر یک خانه می داشتم از 7 پشت تو زهرا هم بیزار بودم. شوکت بس کن. تنها فکر خودت رو میکنی جره. ببین با تو میگویم زهره میکنه، دلتجا میکنه. تا در پیش پایم نافتد آشتی نمیکنم. اگر نافتد اصلا نمیبخشم. به خدا که عقلت را خورده، به خدا که سلام. سلام. دوملو لبای در مسئله توی ساختمون با شما صحبت کرده میتوانم؟ با فکرم ما دیگر مسئله صحبت کردن نداریم زهرا و باز این بازی رو نباید اینقدر طول دهیم. دوملو زیو، برای غمگین نشدن بابایم توی ساخته رو دوام دادن میخواهم. من نمیخواهم. نه نمیخواهم از شما. من فداکاری را حق ندارم طلب کنم. دیگر زور نمیخواهم کردن. اما برای همش تشکر میگویم.
کلاس حاضر دختر رو از دست میدی. تو دایم یک روی میکنی. نه نمیکنم. خانم زهرا ببینید، با تو میخواستم بگویم استید انگشترین رو نبرآوردید. یعنی دومولو بازی رو دوام میدیم ها؟ بله دوام میده. دوام میدیم؟ منم آسیو بسیار حواسی او را داشته ای زورو، مرا قایل کردی. بخشش زیاد میپرسم، خودم رو داشته نتوانستم از هیجانی زیاد. هیچ گم نه. به خدا قایل کردی. اگر این طور باشد پس رفته با بابایم خبر دهیم. بله با او گفتن در کار رفتیم. بله. با کجا؟ خانم سلین ببخشید، همون از که مرا علیه تریزه خود نگرفتی؟ کاری دیگر ندارم. با دلی خودم گپ دادم اکن. بابا جان جانم خوش آمدی. ما بازی و آشتی شدیم. دیگر بین ما یگان مشکلی نیست. دامولازیا؟ بله جناب، با یکدیگر صحبت کرده حل کردیم. عالی جناب، این بهترین خبر است. دامولازیا، تو را یک بار از تحت دل داماد گفتن میتوانم؟ بله جناب، این شرف است. این موی سفید را چقدر خوشبخت کردید نمیدانید. دامولازیا، از تو نه تنها من و زورا عذر میپرسیم، هممان از تو یک عمر قرض داریم. لطفاً جناب لازم نیست. نه، یگان عذر پرسیدن لازم نیست. نه، هست. من این عذر رو تنها از طرف شما قبول میکنم جناب. عذر خواهی هر یک پیش شما لازم نیست، وقت رو بهوده صرف نکنید. تشکر با شما. من اکنون با اجازت شما روم که پگاه نماز است. دامولا، آن کار را میگویم حل کنیم؟ کدام کار بابا جان؟ یعنی نکاحتان را. شما را فاتحه کردیم لیکن نکاحتان طول کشید. میدانی که در محله هر گپ میکنند. چی کار کردن چغتای را هممون دیدیم. به دستی هم انگشترین انداختن کافی نیست، نکاحی مسلمانی را هم کردن در کار. معلوم است که روزهایی به شمار من ماندند. برای همین میخواهم نکاح شما را زودتر ببینم. بابا جان، بیایید بعد صحبت کنیم. بله جناب، حالا بیشتر وقت داریم. یکون روز با راحت گپ میزنیم. بار دیگر شب خوش به شما. بسیار صحبت خوب. شب خوش. شب خوش عزیزم. تو بازی جانم. دامادتان. بسیار خوشبختم کردی دختر جانم، مرا بسیار خرسند کرد.
زن رو کشیدید. من میدونم دامولوسیا رو تهمت کردید. یاسومن دخترم برنج رو با آب انداز، فراموش نکنی. یاسومن ببین خوب هستی یا مشکلی داری؟ میتوانی به من گویی یا اینکه باز در فکر آغوز فرو رفتی؟ مادر آن زنی تهمت چی آمده بود کو؟ ها؟ او را تنها چغتای روانه کرده است. خانم تولین در این کار همراه است. این کار را یک جویا کردند. با چغتای یک جویا شده دامولوسیا را تهمت کردند. تو همه اینها را از کجا میدونی؟ گپ زدن خانم تولین و میلیس رو شنیدم. دخترم دهانت را پوشیده نگاه دار، به هیچ کس این را نگوی. ببین اگر فهمد تو را از کار میراند. آقای اکرم اینجا باشد به ما کسی ضرر نمیرساند. گروس نشدم. رفته یکون چیز خورم. همین رفتنش. همین جمع رو در پشتم پرتایم. در اینجا کیست؟ رسم مادرم در کجاست؟ زهرا دخترم، زهرا از خوابتون خیزید. با دخترم زهرا چی شده است؟ زهرا اپای زهرا چی شد دخترم؟ من دختر رو دعوت کنم. زهرا تاجلی زنجان زهرا بابای چی شد؟ زنده است، خواطر نشوید مادر. چه خیلی خواطر؟ رفتن دختر را جهزن. تمام بیا آب را با من دی.
زهرا دخترم با خود بیا زهرا با خود بیا دخترم زهرا. با او چی شده باشه؟ زهرا کنی خیز زهرا جان تمام خیز شاید دخترم خیز. زهرا جان خیز دخترم زودتر خیز دختر جان. رسمی مادرم رو دزدیدن. رسمی مادرت رو یک طرف گذار. به تو چیزی نمیشود دخترم جانم. آب نوش دخترم. گیر نوش چراغ رو در گیرانه چی زده؟ زود باشه تو فقط زود گفتن رو میتوانی. رفتن دکتر رو چیست؟ رفتم تمام شد دخترم. رسمی مادرم. رسم رو یک طرف گذار دخترم. خوب شو دیگرش مهم نیست. تمام. سرم در میکنم. نرس حاضر دکتر بیاید. این دکتر کجا شده؟ چرا دیر میکند؟ شما رفته او را جیغ زنید. تمام. غم نخور دخترم غم نخور. رسمی مادرم رو یا بی بابا جون. حالا هم رسم میگوید مان. مرحمت شیف ببینید همین رسم است. حق کارت را گرفتی؟ گرفتم اکا شیف رحمت تشکر باشه. آفرین به تو چینگیز دیگر خرگوش را نترسان. برای یک رسم شده شما چرا اینقدر پریشان شده اید؟ سلامتی باشد اینقدر غم نخورید. یعنی پدر جان معلوم است که طولین غمی شما را خورده ایستاده است. دیشب زهرا با یک دوز روبرو شد. شکر که با وی یگام حادثه نشده است. زهرا دخترم یک روی نکن. بیا رفته به دکتر نشان دیم. رفتیم. من خوبم بابا. در سرم زد. دو حال در فکری رسم مادرم هستم. زهرا جان غمگین نشو. رسم مادرم رو پیدا میکنیم. من با اونال خبر دادم حاضر میمونم. واه خیلی خوب. اون نال می آمده است. خوب کارمان با وی ماند. عجب کاری دخترم. با بالا رفته استراحت کن. رو تمام بابا. تو هیچ سری نداری. تشکر خانم سیور. صدقه دستات شومی. بسیار بلذت بود. رحمت کلام. با اشتیایتان همه داملوها همراه شاگرداشون معرکه به معرکه میگردند. من در یک داملوی افتیدم که از جوگی نان میطلبم. از پگاه دیده در دسترخوانی پر از قیماق نهاری کردن ما با اهل عائله‌مون سر میشود. آقای اکرم راضی شد آخر؟ مگر این خوب است؟ هر پگاهی به اینجا آمده چشمانی کبود رو میبینیم. من چشمانی کبود رو هر روز میبینم. اما برادر به خانه گرم خودم رویم از خواب کردن در درون تابوت مسجد میانم درد میکنن. نه این طرف میشن نه اون طرف. کرنمکی نکن. به جایی که شکرانه به جا آورد باز این گپایش رو ببین. تو دیوانه هستی. برادر من شکر میکنم به همینش هم شکر. اما خوراکایی که در خانه آقای اکرم میخوردیم بسیار با لذت بود. کله پوچه و تبکه به خدا عجیب بود. اگر این عقل تو در سر من می بود فخر کرده هر روز در توی تماشا می بودم. خدا از این هم بهتر نصیبت کند برادر. تشکر. سلامت باشی. چی شد؟ تو چه خیلی آدم هستی و خدا تو رو هیچ نفهمیدم. کیلاس یک بار تعریف میکنی یک بار پس میزنی. مقصد چی هست؟ چی کار میکنم من تو رو؟ کدام گناهایت رو من گویم؟ یا خدایا. سلام اشتیایتان رحمت. نپرسه چی بلاها به سرمان آمد؟ بخیر است چی آمد؟ برادر این کس گفتن نپرسه چی میپرسی؟ خب کن. چی شد؟ این مشکلی ها هیچ تماشوی نداشتند و ملازی ها. نپرسید به خدا از ما هم. یعنی میخوام گویم که نمیدونم شاید در خونه شاید یگان دعا خوندن لازم. شما چی میگویی؟ چی گپ شد؟ با آقای اکرم یگان چی شد؟ نه آقای اکرم خوب است. دینه شب به خونه دوست در اومد. دوست؟ در دیوار رسم مادری زهرا بودگی رو دزدیده بودند. اون وقت
زهرا بیدار شده است. بعد با سر زهرا زده او را بیهوش کرد. زهرا چی خیر است؟ خوب است، استراحت دارد. تمام، من میروم شوکت. دامولا با او چی شد؟ کجا میرود؟ رسم رو دیروز آویخته بودید امیتا؟ بله. همین خیلی فکر داشتم، چون که این رسم رو اگر شما پیشتر اوزون بکردید از چنگ و خوکش درازی و پهنیش رو معین کرده میفهمیدید. حاضر من به تو درازی و پهمی رو نشان میدیم. غمش رو نخور، کم مانده است. دفشاف. اونا با فکرت این دوست رو یافته میتوانید؟ میابیم، غم مخور. از دستی او خاک نمی آید. آقای اکرم، با شما چند بار گفتم که اینجا سیگنالیزاسیون چسبونید، رد تو کردید. به من عقل یاد نده، کارت را کن. سردارم، اگر اجازه دهید آدمان اینجا بوده رو یک پرس و پارس کرده میبر آمدم. چل یعنی او از همه ما شبه کرده ایستاده است. برادر، ما چل رسم خودمون رو میدزدیدیم ها؟ لوین دمت رو گیر. سردارم، من دوز را از چشمالش میفهمم، اجازه دهید. سرت سبزو دیوانه. سلام ینگر. سردار، با فکرم آن زنی در بر آن کل بودگی بد نگاه میکند کو. بسیار شوبالک است، بسیار بد نگاه کرد. لوین خواب. تمام این خیل باشد. آخران سوال، در خانه تان خدمتگار هست؟ نیست؟ در خانه کلان خدمتگار لازم است. آقای اکرم، از یکم کس شبه داره؟ نام، نسبش را، حتی سراغش را گویم می شود. بله، گوید کوراسان می شود. چی را قید میکنی؟ نام و سراغه دوز را. نویس. شوخی ندارید؟ نه، تو نویس. از پیش خودم نویسم. ای نویس. نویسم، سراغش رو میدونید؟ از من میپرسی؟ رسم را شما ندوزیده باشید. من دوزیدم؟ ابله. بخشش از سر امان پالیس شبه دارم. ابله. اونال در اینجا نیستا، رفته رسم را گفته یاب. بابا، اونال برای معلومات درباره دزدان پیدا کردن به اینجا آمده است. یعنی اجازه دهید تا کارش را پیش برد. تو همیشه میخواستی که من به اونال فرصت بدیم، این بله. من فرصت رفته رسم را یافته، پلیس حقیقی و داماد بودنت را اثبات کن. رفته. مایلش دید تا بزدید. اگم شو. ای اونال، چرا من با تو بوجه شدم؟ ای چه تا خوب برد.
جونم لطفا تو از بابایم خفه نشو. بعد این حادثه ها عصبشون ویران است. این چی گپ از وقتی شناساییمون همیشه برای پس میزند آخر خیر شد تمام آخر او آدمی پیر است. تو سرت رو به سری وی نمون. جانم عزیزم همش میلش لیکن پلیس بودنی منو قبول نمیکنه. همه دردت همین بود است. احسن به تو اونال احسن. ای یگه حله دویم همین خیل میگوی. یعنی سردارم برای اون رفت رفتن همه کشش و زحمت ها رو کشته ایستاده است. یعنی مرا ببخشید اما بابایتون آدمی خیره. دمت را گیر. تمام من به ماشین میروم. بکشم دیگه پشتی تنه بگیرم نامرد. چور چشمه. اونال تمام آروم شو. تو حق هستی. بیا همه اینها رو به یک طرف گذاریم. میدونی کو مسئله این نیست. برای من مهم است رسمی مادرم. میدونم حیاتم میدونم. من برای همین آمدم. غم نخور. اون رست رو میابم. باور کن آن رو میابم. و نه برای اثبات کردن پلیس حقیقی یا که داماد بودنم. برای آن که این خاطر از مادرت است. تمام. همین قدر دوستت میدارم که تمام. تو بازدید. تو بازدید. سلام خانم. بیا داماد بیا. آقای اکرم زهرا خوب است. غمگین شدم. غم مخور. خوب است اما غمگین است. دزدی رسمی مادرش را دزدیده است. در حجره‌اش است. عجبا از نوارهای کامیراهایی در خانه بودگوی یگون معلومات نیافتند. تماشا کردیم یک مرد با نقاب در نوار است و کی بودنش معلوم نیست. خیر جناب با اجازت شما زهرا رو میدیدم. تمام مرحمت. تشکر. من اون رسم رو اینقدر سال یافتن میخواستم اپا. هرگاهی که به اون دست میرسوندم خیال میکردم که گویا مادرم در برم باشد. رو از من گرفتم. زهرا داملازیا وای چه خیلی عزیزم. خوبی؟ خوب است. دکتر هم دید و خوب است گفت. کی این کار رو کرد عزیزم؟ رویش رو دیده توانستی؟ بسیار تاریک بود. از پشتم با کوزه زدند. بیشرف. رسم را دزدیده بردند. تمام جانم. یعنی تو آرام باش حیاتم. برای تو خیلی تشویش شدم. آمدم از حالت پرسم. تا بازدید. تشکر من خوبم. آپا جان برادر جان خیلی خوبم شوکت. زهرا ساز است؟ نمیدونم و سرش با چیزی زدم دیشب. اما اگر اون دوز رو دستگیر کنم با خدا او رو پاره میکنم. برادر پارهش میکنی و لیکن آن آدم رو چخیل میابی؟ گریخته رفته است که؟ نمیدونم من. هیچ کس او رو دیده نتوانسته است. در رویش نقاب داشته است. بیا با نوارهای کامیراها نظر کنیم بعدش رو فکر میکنیم. چی میگویی؟ چی ها؟ حالا خانم سلین با خدا همین قیادت کردم که جیگر تا بخورم. اگر تلفنت سم نداشته باشه گابزه هازی میپرتم. از تو با من یگون چیز لازم نیست. زنگ نزن. دیوانه ابله. الو خانم سلین نه اینطور نمی شود.
ман рафтааст болояш ягон шикоят менависам. бародар ин мисли аҷина аст, ҳеҷ рӯяшро дидан намешавад. ایست و قفا گردان. تمام سرده. جزمی کی؟ راگشتنش مثل جزمی است. نام پرش پایتک جزمی. پایتک جزمی؟ بله. از کجا شناختی برادر؟ باوری داری؟ بله شناختم. بیا رفتیم. این به شرف شاگرد خودم بود. амакҷон дар хонатон муш боша ба полис чӣ муроҷиат мекунед? ин ба полис ягон алоқамандӣ надорад ё тоба. оҳо ҷонам селин хонум, шумо ба дидани ман омадед ё ин ки ин қадар қофияш зур шуд? ҷонам селин хонум, шер шуд. акай унал дар ҳамин ҷост? бале ҳамин ҷост. акай уналро чӣ кор мекунӣ? агар ягон проблема бошад ман худам ҳал мекунам. бародар бихел қафои мушод шад пай коручан бра. خانم مرحمت چینید. همینش نمیرسد دیوانه ابله. ای یگان کاری ما برار نمیگیرد. او از کمیسر اونها چی میخواسته باشد؟ یکم پیاله هست؟ هسته؟ در میز خودت هست. هیچ چیز رو نمیشنوم. من چیکار کنم؟ لوین تعقیبم میکند گوی؟ акай уна лутфан маро аз ин одам наҷот диҳед. фақат занг мезанад, смс менависад, дар ҳама ҷо аз пешам мебарояд, ҳатто шабҳо дар хобам медарояд. кам махӯр селин ҷон, кам монда аст. аз ин шӯъба ба ягон шӯъбаи дури дигар равона мекунам ин левентро. худоро шукр. биё. сардорам ҳуҷҷатҳои левентро аз вазорат ба ин ҷо фиристодам. ана ҳамин хел дар охир аз ин пашаи хира халос шудам селен. шумо рост мегӯед? ин тавр нест сардорам. левентро ёрдамчии махсуси шумо таъин кардам. чӣ хел? сардорам, левен дар ҷои кори пештараш бисёр ҷинояткорҳоро дастгир кардааст. аз ҳамин сабаб вазорат ин вазифаро ба ӯ лоиқ шумордааст. песарам ин тавр шуданаш мумкин нест. набояд ин хел бошад. ин номумкин аст. мумкин аст сардор, мумкин. ман ҳеҷ боварӣ надоштам ки ин кор мешавад, лекин шуд. минбаъд ҷинояткорам бояд аз мо битарсад. мисли полисои амрико, шумо ва ман, you and me to Brazil. он шахс ки ба ту ин вазифаро дод? сардорам, вазир амният тағам аст. гуфт ки ягон проблема бошад бачаҷон даррав занг бизан. ман шумода нагуфта будам. خانم سلین چه کپارتو؟ دیوانه رو بینید تلخ کف میشه خانم سلین. حاضر میبخشی سلین؟ امروز عید است عید. این با عقل بشود. گردم
تیز است شاید. ابله چی کار میکنی؟ ای تو دیوونه ای؟ сардорам ҳамаи одамоне ки дар он ауксион иштирок доштанд рӯйхаташонро гирифта ба ин ҷо овардам. کنیده از پی کارت شو. کنعان هم او را به آن رسم چی کار باشد؟ خیلی جناب کنعان، یک شما را پرسپاس میکنیم. میآید. نقاب. تمام. تمام. ای تو چرا رسمی زهرا رو دزدیده ای؟ بخشش برادر، او را زدنی بودم تو افتیدی. کنی جواب ده. با خدا که نمیدونم که اون رسم در کدام جای بود. حاضر با یادم اومد، زورو هم با یادم اومد، فهمیدم وای از قفاش اومده اوی سگ بسر یک دو زدم افتیده از اوش رفت، لیکن نمرد. خاموش باش. تو رو با کوزه زدی؟ با خدا تو رو زدم میکشم. گوش کن. اون رسم را گرفتم. با کجا برده؟ زود گپ زن. با خدا نمیدونم، جدی میگم نمیدونم، حقیقتا نمیدونم. زود گپ زن که تو رو میکشم. بابا نمیدونم. مرا زدی ای؟ اون رسم رو با کی برده دادی؟ گپ زن پایتق. زود گپ زن. آن رسم رو دزدیده باشه. زود گپ زن. ترالت به میتونم بشه. تمام بس کن. مرا گوش کن. آن رسم رو یک زن کشیده است. این آدم چیزی پرسد جواب ده، وگرنه تو رو در همین جا میکشد. اگر جواب ندهم چی میشود؟ قورتا میکنه. جواب نمیدیم، به همین هم مرا کشتنیه. چرا فروشم؟ گپ زن حیوان. گوش کن پایتق، گوش کن. جواب ده. رسم رو با کجا بردی؟ با کی دادی؟ بگوی. تمام جواب میدیم. راست میگویم، اما با یک شرط. درباره من با اون آدم چیزی نگوید. مییابد و مرا میکشد. میفهمی؟ تمام پایتق. تو نام اون کس رو با ما گوی. ما نام تو رو با هیچ کس نبگوییم. تمام، تشکر به شما. اکی کنعان. کدام کنعان؟ کی؟ کنعان دیوانه؟ ها بله، شما اون دیوانه رو از کجا میشناسید؟ یا خدایا، همینش نمیرسید. چی شد؟ با کجا بردی اون رسم رو؟ گپ زن. تمام. جواب ده. اون نمیمونه که من گپ زنم. بس کن. با خدا برادر دستم هم قمی خورد که. خاموش باش. حاضر جناب، جواب میدهم. وای اون رسم رو با دستانم در جای کارش برده به او تقدیم کردم. بس کن سرم. این آدم گفت کو. خودم رو داشتن نتوانستم برادر. بله ایستا. بله. تمام. دیگر به نظرم ننمو که میکشمد. تمام گپ نیست. مردک بر این گپ زن. چند پول گرفتی؟ تمام مردک بر این میگویم 4000 لیره گرفتم. 4000 گرفتی؟ بله. برای یک رسم رو دزدیدن؟ با خدا که یافتی امکی. پول نقد؟ این کاری زور بود است کو؟ با خدا پول از کیسهش برآورده داد. برادر کسب همین زور بود است نکی. بیا رفتیم. راگر گوش کن جیان جان، کارا رو که حل کردیم خدا خواهد همکاری میکنیم. تمام در علاقه برادری من. بخدا کاری زور دایی جان ما گشتیم. خوش آمده. من با خدا یه چی بسیار مشق خوردم ده میکشیم گفتم، لیکن نتوانستم دیوانه بدم. سردارم، برای رسمی دزدیدگی همه خریدارا رو برای پرسپاس دعوت کردنیم. چی میگویید؟ نخواد جانم، راست میگویی؟ البته سردار، جدی بودن کاری من است. با این واسطه به دوست اصلی خواهیم رسید. جدی پرسیدنی هستی؟ بله، جدی پرسیدنیم. پرسپاس رو از خانم سلی سر کردنیم. بله، من همیشه موفق میشوم. برای پرسپاس کردن وای شما به من 5 دقیقه دید، من کار رو حل میکنم. گوش کن لیوینت، با سلن نزدیک نشو. فهمیدی مرا؟ با اون نزدیک نشو. سردار شما مرا نادرست فهمیدید. من با خانم سلن تنها درباره رسم گپ میزنم. خاموش. دختر از تو شکایت کرد. ببین بار دیگر اگر شکایت کنه تو رو حبس میکنم. با اون نزدیک نشو. باشه سردار، تمام، من میروم. تا بازدید. رفتن گیر.
سردارم در چایخانه چای قاق نیست. دو شو چور چشمه حیوان پرسو پرسی جدی میکرده است. бародар ها бо диққат бош боз ин девонаҳо ягон сигнализатсия начаспенда бошад. خواجه نشه نقشهش رو خوب کشیده بر اومدم تو با کار در اومدنی آگاه کنک من علکه رسم رو میدوزم. бародар маро ҳамроҳат гир. مرا گوش کن تو نبیا. биёям чӣ мешавад? در آنجا رفته چی کار میکنی؟ ягон чиз хӯрданӣ бошад мехӯрам. از پشت من نبیا شوکت که با خدا لط و کوبت میکنم. اینجا ایست. фақат маро ту дашном медиҳӣ. ӯ бародар дар ҳақиқат мисли калтакеласт е ба худо. пиёламро бидеҳ. марҳамат ака. ман то ҳол ҷавон ҳастам чингиз. гап назан гӯям гап месарад, гап зан гӯям гап намесарад. ӯро якта фаровардам. дар сарам садои зангула аст. бо ин садои зангулаи сарам акнун чӣ кор мекарда бошам намедонам. вай вай. ака ман ҳам мешунавам. пас чаро дар инҷо нишастаи? зуд рафта бобин. زود گرد و اطراف را از نظر گذارانید. چنگیز چه شد؟ چنگیز ба худо калтакелас буд. دمت را گیر دیوانه. бародар ту аз он ҷо ба ин ҷо чӣ хел зуд омадӣ? شوکت وقتی پرسیدنت را یافته بیا زود ин آمده. чӣ хел ба даст нафтодӣ? دمت را گیر راه کرد. ҷои бехатарат ҳамин буд чингиз? ҳа? ака аз ҳама ҷои бехатар ин ҷо буд ака.
با جای بی خطرت همینجا بود ها؟ کدام به شرف جرأت کرد که آمده از جای کاری من رسم را دزدد ها؟ کنی گبزان نمیدونم. مرا گوش کن، زبان نمیدانستگی را بریده در انیق داملوز یا دزدیده است. چه ها میگویی؟ چقدر شما آدمی به ایمانید؟ چرا در حق داملا اینقدر تهمت میکنید؟ در این دنیا روی من سیاه شده است. میخواهید که در آن دنیا هم رو سیاه باشم؟ توف! دفشم شاگردی شیطان از اینجا. تو مردی رزیلی. داملا را هیچ من دوست نداشتم اکا. همین طور. شما آدمان دیندار را بد ببینید. با تو کاری دیگر یافتن در کار. باز چه شد ها؟ تو را کم لطو کوب کردم که باز با هوس به نزدم آمدی. اکا کمیسر اونال آمده است. همین خیل بگو در آید. اوه کمیسر، خوش آمدی کمیسر. مرحمت گذارید در گذارید. خوش باشی کنان. خوب هستی کمیسر؟ انشالله خوبی. خوبم رحمت. بس آن از سر کار گرفتنت رو نمیدونستم. نفهمیدم؟ در مزایده هم اشتراک کرده ای؟ انا یک رسم زیبا را خریدنی بودیم لیکن تقدیرم بلندی نکرد. رسم میخواستگیت رو کسی دزدیده است. دزدیدم؟ نه خدا. نگاه داشتن را که نمیتوانستم، پس چرا آن را خریداری کردن؟ همه پولهایشان سوخت بیچاره. با فکرم رسم را شما دزدیده اید. خوش جوابت رو انتظارم کنان. من از این کار خبر ندارم. کمیسر چای می نوشید؟ قهوه می نوشید؟ باشه رو شوربای مرغ هم گرفته بیار. فهمیدی؟ تخم گرفته بیار برای کمیسر. تخمی مرچه را بریان کنید. تخمی چی؟ نفهمیدم. من فهمیدم. تخمی مرچه بسیار بامزه است. 10 سال پیش خورده بودم، تا حال مزهش در دهانم است. تخمی مرچه از سرت ماند احمق لوینت. تقام وزیره یا؟ چی ایستاده؟ رو بیار. اکا من تخم مرچه را از کجا یابم؟ چی خیل از کجا؟ از خانه امکی خلیل. اون مرچه پرور است. دیوانه وای چوجه پرور است. اکا خوب هستی؟ خوبم. کنان گپ را تاب نده. رسم در کجاست؟ رسم؟ بله رسم. چی خیل رسم کمیسر؟ کنان نیرنگ بازی رو بس کن. تو چه ها گفته ایستاده ای؟ کنی زود با من فهمان. رسم را تو دزدیدی. کبزن اگر تو را میپرونم. اکا این کمیسر رونال است. کمیسر ببخشید بعضا خاطرش را گم میکنه. اگر او بعضا خاطرش را گم کند، من از دیوانه خانه سپرفکه دارم. به خدا کسی را که خواهم میپرونم، مرا هرگز سود نمیکنم. خودت را به دیوانگی نانداز. من دیوانه ها را میشناسم. ما میمونیم که با ما میمون بازی میکنی. لوین چی ها میگویی؟ خب کن. سردارم آرام باشید. یگان پرمل بشود تقم در بالا هست. خاموش باش. چنگیز چی کار میکنی؟ دیوانه هستی؟ بسری پالیس سلاح برداشتی ها؟ تو تروریست هستی ها؟ تو خدا جزایت را دید. سلاحات را پنهان کن. حیوان بیشرف. این چی هست؟ چی هست حیوان؟ با این کار سه پوست میکنیم اگر سگ بچه ها. کمیسر عذر میپرسم، مرا ببخشید. بعدی که کلاس بسرم پران سلامتیم خوب نیست. کنان با این کار نکته نمیگذارم. من این کار رو تا آخر میرسونم. بیا رفتیم. رئیستون را به مرخانه برید هرچه زودتر. برادر تخمی مرچه را گرفته با شبه پلیس بیا. بیا سردارم راه کرد حیوان راه کرد. ما مودم خاموش. خدای توبه، او آدم به خدا دیوانه است.
سردارم سر وای آدم ویران است. وقتی که ما رو بد نگاه کرد اول کم ترک شوگانیم خپید، اما با دیرپوری به او حمله کردن. خودتون دیدید من کاری خودم رو پروفسیونال اجرا کردم. سردارم یک چیز رو پرسم، چرا کنعان دیوانه رو تا آخر پوچ نکردید؟ من میخواستگیم رو از او گرفتم. چی رو گرفته سردارم؟ آن رسم رو انیق کنعان دزدیده است، اما از کنعان رسم رو کسی دیگر دزدیده است. سردارم دیگه از دهانت بوی دروغ آمد. پسرم وقتی که به سر من سلاح کشید خودش به من گفت که این رسم رو تو دزدیده ای. این تر باشد چرا ایستادید؟ رفتیم او رو دستگیر کنیم. رفتیم. خوشگو ایستا در دست یگان دلیل داری؟ سردارم اما رسم را از کنعان دیوانه کی دیده باشد؟ آفرین به تو، یکمین بار سوالی به مورد دادی. خیر آن را کی دیده میتواند؟ به این بینای بلند نگاه کن. کی برآمده میتواند؟ عقلت رو کار فرما لوینت. با خدا نیفتم. پلیسی حقیقی شدن این کار آسان نیست لوینت چار چشمه. در وقتش باید میخوندی و دیپلم را نمیخریدی. از بوی حس کن. فهمیدم سردارم بوی باران است، کم کم شمال است. با خدا انسان شوخی، حقیقتا شوخی. کلید را ده لوینت. سردارم بیا من ماشین رو حی کنم. سفسطگویی را بس کنی کلید را ده. مردن نمیخواهم، همسرم را انتظارات. تشکر زیاد، زحمت کشیدی. با اشتهای تام. ای شوکت، معده ما پر از چای شده است، باز چای میخوریم. مقصد آمدن ما طلب دیدار است، وگرنه شوکت از چای بیزار است. دهانت رو پوش. برادر، ها؟ درباره آن رسم به سرم یک فکری زور آمد. یا خدا، چی فکر آمد؟ فرض کردیم این رسم را ما در جایش برده گذاشتیم. آیا هیچ کس نمیپرسد که این رسم از کجا در اینجا پیدا شد؟ برادری با عقل من، ما آن رسم رو با دست خود برده در آنجا آویزان نمیکنیم که. مرا گوش کن، آن رسم رو چنان میفرستیم که هیچ کس نمیفهمد. مرحمت. با من دید. حالی این رسم رو به خاطر تو یافتم. از سببی که این خاطره مادرت هست من او رو گفته به تو روانه کردم. حیاتم عزیزم، به تو وعده داده بودم که رسم رو مییابم و حالا چنانی میبینی وعده دادم رو اجرا کردم. تو رو بسیار دوست میدارم اونال. حالی جون بسیار نامه زیبا، بسیار خوب شد. در حقیقت تبریک میکنم. کار به خوبی انجام یافت پدر جان. بله. بابا شما یگان چیز گفتنی نیستید؟ من البته میگفتگیستم، یعنی حیران موندم. حیرت آور اون نری نابکار این کار رو چخیل کرد. یعنی ممکن که رفیق چهار چشمش بود کو، ممکن که او یافته باشد. بابا جان لطفا قبول کنید، دامادتان یک کاری مهم رو کرد. قبول کنید. تمام قبول. بابا جون من اکنون بین شما و یزنم بدبینی را دیدن نمیخواهم. لطفا همیشه همین خیل باشین میلش. بگذار خواسته تو باشد. تمام. حالی تو چرا انتظار این شوهرت را دعوت کن، تبریکش کنم. تمام. الو حالی شوهر جانم، میدونستم که این کار رو میتوانی. بابایم تو رو انتظار است، زود بیا. چی شد؟ چرا؟ خودت خوب این رو میدونی. زود بیا، انتظاره. حالی من چی کار کردم ها؟ خوش آمدید اکای اونا. همه شما رو انتظارم. قهرمانی من، خوش آمدی. بیا رفتیم. یزنا جان در دنیا مانند یزنه من یزنه قهرمان دیگر نیست. در حقیقت
کاری خوب کردی اونال. تبریک میکنم. یزنا جان بسیار تشکر به شما. یزنا جان تبریک. داماد جان من بیا اینجا. میخواهم که یکمین بار داماد جان گفته تو را با آغوش گیرم. مادامی که رسم مادری رحمتی دخترانم زهرا و حلی را یافته آوردی، من بعد من با افتخار میگویم که تو دامادی من هستی. همه کسا قرصک میزنم. یزنا جان بیا